نون خ، یا ح، با جیم، ژا میم، با میم، نون میم، تا میم، ثا میم، با جا، ژا جا، نون جا، تا جا، ثا یا، نون با لام، با نون لام، تا نون لام، ژا تا لام، یا ثا لام، نون با نون، با نون نون، تا جا نون، یا ثا نون، با ثا نون، جیم، ح، خا، حاء خواب، جیم تا، تا حاتا، جا جیم با، با خواتا، تا ها، با تاها، جاها، تا تارا، نون را، ها، جاها با، باها ألف، باها ميم، دال، ذال، جيم دال، خا ذال، را، زا، را، جيم را، خا ذا، يا را، تا زا، سين، شين.